سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه، روز و روزگارتون خوش. برای بچه‌هایی که منو نمیشناسن میخوام بگم من حدیث گریوانی هستم، در حال حاضر مشغول به حرفه وکالت. چند روز پیش تو پیجم یه استوری گذاشتم راجع به این که حالا بعد از تایم کاری دارم بچه رو با خودم همراه میکنم و حالا یه سری از بچه ها به هم دایرکت زدن، پیام دادن که میشه بیشتر راجع به این قضیه برامون صحبت کنی. یکی از فالوورهای خیلی قدیمیم پیام داده بودش که من به تازگی وارد حرفه وکالت شدم، به تازگی مادر شدم و حس میکنم مدیریت این دوتا با هم خیلی برام سخت باشه. از اونجایی که توی پیج کاری فرصت این پیش نمیاد که من چنین توضیحاتی رو بدم، تصمیم گرفتم اینجا یه ویدیو بذارم، تجربیات اونو با هم به اشتراک بذاریم. اگر مادر هستید، اگر پدر هستید، اگر شغل و مشغله‌ای دارید که نمیتونید به کار مورد علاقتون برسید و زمان حس میکنید که بهتون این اجازه رو نمیده، خواستم بگم که تنها نیستید. ما میخوایم تجربیاتمون رو با هم به اشتراک بذاریم. من خیلی نمیگم که توی این زمینه حالا خیلی موفق عمل کردم، نه، ولی 5 سال توی این چالش دارم زندگی میکنم. آزمونم رو با وجود بچه، با همه مشغله های بچه داری و خونه داری و مسئولیت هاش پشت سر گذاشتم. آزمون وکالت رو بعد از اون دوره کارآموزی و چالش هاش و الان درگیر اختبار و چالش هاش هستم و خواستم بگم که اگر تجربه‌ای دارید توی زمینه که اسم می‌کنید برای بقیه میتونه مفید باشه، حتما توی کامنت ها برام بنویسید، من کامنت ها رو میخونم و اگر حس می‌کنید که دور و براتون کسی هست که الان به این ویدیو نیاز داره، حتما براش این ویدیو رو ارسال کنید و حمایتمون کنید تا بتونیم همو پیدا کنیم. خب من حس میکنم مثلا اوایل اینطوری بودم که اون زمانی که حالا بچه نداشتم یا تا زمانی که کلا مجرد بودم، همیشه دنبال یه شرایط ایدئالی میگشتم و کمالگرایی هیچ وقت نذاشت تا کار خاصی انجام بدم، حالا به جز درس خوندن و فارغ التحصیلی و اینا. حالا کارهای هنری و اینا انجام میدادم برای خودم تایمایی که بیکار بودم و آزاد بودم، اما همیشه دنبال یه فرصت طلایی، یه فرصت ایدئال میگشتم تا بشینم درس بخونم. همیشه فکر میکردم که اوکی، من اگه میخوام درس بخونم باید مثلا صبح برم کتاب خونه تا غروب حداقل مثلا درس بخونم، امروز 6 ساعت بخونم، فردا 8 ساعت و 10 ساعت بخونم و چند سال درگیر این ماجرا بود تا اینکه بچه به دنیا اومد و دیدم کل تایمم دیگه داره برای بچه میره و گفتم قبلا من چقدر تایم آزاد داشتم و واقعا انگار الان حس میکنم مادرها اینو بیشتر حس میکنن که انگار من دارم کل وقتمو برای بچه میگذرونم، همه آیندهم، همه هدفام، انرژیم داره میره و اصلا یه حس سردرگمی، خستگی، پریشونی، همه اینا رو هممون تجربه میکنیم. اما بعد اون میشه که خیلی از مامانا تصمیم میگیرن که خب حالا از کوچکترین وقتی که دارن برای درسشون، برای کارشون استفاده کنن. منم همون موقع بود وقتی دخترم یه سال و خورده ایش بود، تصمیم گرفتم که دیگه جدی شروع کنم برای آزمون وکالت بخونم. اون زمان کرونا بود و آزمون هی به تعویق میافتاد، به نفع من میشد چون من هنوز کامل دروس رو تمام نکرده بودم. آزمون هی به تعویق میافتاد، قرار بود 401 برگزار شه که برگزار نشد و شهریور 402 من با وجود بچه خب تونستم به یه تسلط نسبی از دروس برسم. باز هم الان که فکر میکنم خیلی جاها نتونستم، خیلی از جاها تنبلی کردم، خیلی از جاها کم گذاشتم، اما تجربیاتمو میخوام براتون بگم برای اونایی که تازه میخوان شروع کنن بخونن. خیلی از دوستای خودم هستن که در جریان
تصمیمشون هستم. خیلی هستن که اصلا نه یه شغل دیگه‌ای دارن و میخوان یه هدف دیگه‌ای رو دنبال کنن و فکر میکنن تایم ندارن. برای من چیزی که خیلی جواب داد و هنوزم ازش استفاده میکنم، استفاده از تایم هایی بودش که مجبور بودم یه کار دیگه ای انجام بدم. به عنوان مثال مجبوری خونه رو تمیز کنی، مجبوری پیاده بری تا یه مسیری، مجبوری رانندگی کنی تا محل کارت، یا مثلا از محل کارت داری برمیگردی. این تایم هایی که ما فکر میکنیم الان نمیشه کتاب دست گرفت و خوند. من از این فرصت ها استفاده کردم برای درس خوندن با گوش دادن به پادکست های آموزشی، با وایس های آموزشی. اصلا با همین وایس های آموزشی شروع کردم. یادم روزایی که وایس دکتر غفوری رو گوش میکردم و غذا میپختم، حالا کارهای خونه رو انجام میدادم. اون موقع چون حالا بچه کوچیک‌تره، تایم خوابش طولانی تره، این مزیت رو داره، میتونی حالا از تایم خواب بچه هم بیشتر استفاده کنی. اما وقتی بچه بزرگتر میشه دیگه حوصله وایس گوش دادن هم نداره و توی سن بالاتر بچه یا باید بچه رو با خودتون همراه بکنید. به عنوان مثال وقتی داری درس میخونی، خب یه محیطی هم فراهم بکنی، بچه مثلا کنار شما بشینه، نقاشیشو بکشه، حالا خمیر بازیشو بکنه، کارهای دیگه. یا یه تجربه خیلی بامزه که من خودم داشتم و برای بقیه خیلی عجیب بود، اوایلی که تازه شروع کرده بودم بخوندم و اصلا خیلی پریشون بودم، سردرگم بودم که استرس داشتم کی تموم میشه این مطالب، چطوری میتونم مدیریت بکنم، و اصلا نمیشد. هیچ کمکی نداشتم، هیچکی روزای اول منو جدی نمیگرفت که دارم درس میخونم و به اصطلاح یه برنامه جدی برای خودم تنظیم کردم. کسی جدیم نمیگرفت و مجبور شدم که خب برم یه مهد کودک خوب برای دلارا پیدا کنم، دلارا بذارم مهد کودک و خودم تو اون تایم برم کتابخونه، حالا یا بیام خونه بشینم درس بخونم، که اینم واقعا خیلی خوشبینانه بود و نتونستم اون کارو بکنم تو اون تایم. چون اول که بچه میخواد بره مهد یه اضطراب جدایی داره، اونم مخصوصا تو سن 2 سال و نیم 1 سال و نیم اصلا امکان پذیر نیست. میخواد بره مهد، از شما جدا نمیشه، شما باید چند روزی اینجا بمونی، بریم بیاین. من توی مهد کودک درس میخوندم چند روزی و شاید باورتون نشه انقدر استرس اینو داشتم که خب من عقبم، من نمیرسم. این وسط یه سری دوستانی داشتم که هر روز زنگ میزدن، وای تو با بچه چه جوری میخوای درس بخونی، وای نه فلانه، بچه رو بنداز به مامان بابات، بچه رو بنداز به مامان بزرگش نگهش داره، بدو درستو بخون، ولش کن. نمیشه، خب بچه داره الان مثلا شیر میخوره، بچه نمیدونم الان به من بیشتر احتیاج داره، من نمیتونم یه مشکل جدیدی بذارم روی وسط این قضیه و حالا بچه رو مضطرب بکنم. خودم رو مسئول میدونم نسبت به این و ترجیح میدم که حالا بچه یه تایمی کنارم باشه، بعد که بزرگتر شد، حالا متوجه شد و اضطراب جداییش کمتر شد، دوباره برنامه‌مو عوض میکنم. بله، من چند روزی دیدین چند وقتی توی مهد کودک درس میخوندم، دلارو که میذاشتم توی مهد توی کلاسش میرفت یا مشغول بازی بود، منم حالا یه وری میشستم و شروع میکردم به خوندن. یا مثلا یه روز بدم کتاب تستم و همراهم برده بودم تست قربانی به بچه‌هایی که دارن حقوق میخونن، دیدن کتاب تست خیلی قطور و سنگین این تو کیفم بود با وسیله‌های دیگه، همه رد میشدن با تعجب نگاه میکردن، دیوونه است داره شواف میکنه چیکار میکنه، ولی نه واقعا تایمی به جز اون نداشتم. و خب از همون 2-3 ساعتی که بچه اونجا داشت بازی میکرد و مشغول بود من باید استفاده میکردم و خب نمیتونستم که بعد 2-3 ساعت برم خونه و برگردم، یا اصلا بچه روزای اول نمیموند که من این کار رو انجام بدم. و همونجا حالا هم حواسم به محیط اطراف بود، هم داشتم درسام میخوندم. میخوام بگم که اگر یه شغل دیگه‌ای دارین، اگر یه مسئولیتی دارین، این مانع از این نمیشه که شما نتونید حالا به هدفتون برسین یا کار دلخواهتون رو انجام بدید. چرا؟ خیلی براتون سخت میشه، شرایط شما با بقیه واقعا فرق میکنه، اما مانع نیست. یه سری انگار به قول دکتر شکوری توی یکی از پادکستاش میگه که موفقیت
برای کسایی که حامی دارن، برای کسایی که حامی مالی، خانوادگی و همه چی دارن فرق میکنه، متفاوته با موفقیت برای یه فرد عادی از یه طبقه اجتماعی عادی با یه شرایط زندگی سخت و عادی. موفقیت اگه برای اونها بالا رفتن از پله و نردبون باشه، ببخشید بالا رفتن از آسانسور باشه، برای ما مثل بالا رفتن از پله و نردبونه و برای بعضیامون مثل چنگ زدن به طنابه. اینو مثالو گفتم، این مثالو زدم تا این متوجه بشین که در همین حد میتونه سخت باشه. و اگر شما مثلا شروع بکنید، تصمیم میگیریم، وقتی ما تصمیم میگیریم یه مسیر رو شروع کنیم، کم کم این موانع کنار میره. یعنی ممکنه تا 1-2 ماه اول، 3 ماه اول خیلی چالش داشته باشید و اصلا از دید خودتون 1 ساعت هم تایم نداشته باشید برای کار یا برای درس، ولی این مقاومت توی این مسیره که کم کم مسیر رو برای شما باز میکنه. یه جمله‌ای من اول کتاب مدنیم نوشته بودم که عکسشو دارم، 2-3 سال پیش توی پیجم گذاشتم. از سخنرانی دکتر فرهنگ بود که اون موقع ها گوش می‌کردم به لطف یکی از دوستانم و میگفتش که